امیلیانو مارتینز در یک قدمی پیوستن به بارسلونا. به گزارش بتا اسپورت، رسانه‌های کاتالان از علاقه روزافزون باشگاه بارسلونا به امی مارتینز خبر میدن. ظاهراً سران بارسا از عملکرد ترشتگن رضایت ندارند و جذب مارتینز و تمدید با شزنی را ضروری می‌دانند. لوکاس واسکز از رئال مادرید جدا شد. باشگاهی از لیگ عربستان و قطر به جذب لوکاس واسکز، مدافع راست 33 ساله و اسپانیایی رئال مادرید، در تابستان علاقه‌مندند. او در تابستان بازیکن آزاد خواهد شد، از رئال جدا می‌شود. ماتئوس کونیا به منچستر یونایتد پیوست. منچستر یونایتد به توافق بر سر جذب ماتئوس کونیا، وینگر 25 ساله و برزیلی وولورهمپتون، نزدیک شده. این بازیکن پروژه منچستر یونایتد را پذیرفته و توافق شخصی تقریباً انجام شده. مهاجم صربستانی از یوونتوس جدا می شود. دوشان ولاهویچ در تابستان پیش رو از یوونتوس جدا می شود. در حال حاضر هیچ مذاکره‌ای برای تمدید قرارداد این مهاجم 25 ساله و صربستانی که تا ژوئن 2026 اعتبار دارد در جریان نیست. آلونسو خواستار تمدید با کاپیتان کهنکار. ژاوی آلونسو از فلورنتینو پرز خواسته تا قرارداد لوکا مودریچ به مدت 1 سال دیگر با کهکشانی‌ها تمدید شود. بتا اسپورت، بی‌نهایت در ورزش.